درود من بر تمام عزیزانم و درود من بر اونایی که عشق و وطن دارم. آنچه در این برنامه خواهید دید، بیداری شما ها رو داریم نگاه میکنیم. کارگردانایی در دستن میخوان زندگی من رو بسازن. در خدمتم. اینجاست قدرت تجربه. خاطر که بتونم برم سر خاک پدرم، مادرم، خواهرم، برادرم. ما میگم رفیق جینگ یا برار گفته ها ایه. راست میگم. از شما خیلی به دلم میشینه. من قربانه یه ایرونی تو این کره زمین کسی دیگر نیستم و عشق وطنم ایجاد میکنم. اونی که درک میکنم با ملتم، با مردمم و اونایی که عاشق وطنشون هستن در میون بذارم. اینجاست ملت باید هوشیار باشه که چقدر این جمهوری اسلامی پولای ما رو، پولای ملت رو به هدر داده، مردم رو اعدام کرده. شما حساب کنید از اول انقلاب چه سران ارتشی و نیرو هوایی و دریایی و غیره همه رو اعدام کرد، تا الان به جوانای دستن پایین داره اعدام میکنه بدون هیچ دلیلی. چرا؟ اینا بدون اینکه جنگی به وجود بیارن، کاری بکنن، وارد خاک ملت ایران شدن و ایران رو تصاحب کردن و 45 سال تمام ملت رو ایبر کشتن، ملت از ایبر فراری دادن، ملت رو زنجیر گذاشتن و پولا رو به این برابر فرستادن و به امان اسلام شیعه فعالیت کردن و پولای ملت رو ریختن. شما حساب کنید یکی از دست اندرکاران اونا میگه من خودم شخصا رفتم توی تونلا بودم و تمام بررسی ها رو کردم، چه در بیروت چه در غزه. چقدر اینا پرلو. از این طرف خامنه ای میگه ما نه، به گو خوردن افتاده، ای آرو زده زیرش. یعنی جلو خامنه‌ای هم بلند شده، نه خامنه‌ای گفته ما انجام دادیم. از هیچ کس هم نمیترسیم. رهبر معظم فرمودن که ما کمک کردیم به حزب الله شیعه، کمک میکنیم به اهل سنت حماس. اینا صحبت‌های قبلی ایشونه. بنده به عنوان مسئول تولید این موشک‌ها رفتم تو منطقه، هم برای حزب الله هم برای فلسطینی‌ها، همین زیرزمینایی که امروز اینا دارن میجنگن، بنده یه مدتی داخل این زیرزمین‌ها رفتم. تو این زیرزمین‌ها که میرفتم کلاس آموزش براشون گذاشتم، آموزش استفاده از موشک، ویژگی‌هاش. ببینین چه دودوزه بازی سر ملت ایران موجود اومده و همه ملت رو در گیج قرار دادن و چقدر مهمه در چنین شرایطی که ملت در فقر و بیکاری و ظلم و ستم قرار گرفته، چنین زنجواری به نام محمد رضا شاه پهلوی اون و یاسمین رضا ما آب میدون گذاشتن و نجیبترین و پاکترین انسان هاییست که برای قدمشون ورداشتن، دستشون به هیچ کسافتی آلوده نیست، با هر شرایطی زندگی کردن و واسادن به خاطر ایرانشون و به عنوانی که روز برسه به ملتشون کمک کنن. به نام خداوند اعدام قبل از ازان، خداوند باران تیر از زمین و زمان، خداوند آغوش سرد از نفس های یخ، خداوند بخشنده خون به رنگ این کمان. بسم به خاک این وطن، به غنچه های در کفن، تقابل تفنگ و تنگلای و گلنگ دنگلوله های در بدن، که آه مادران ما، که موی دختران ما تناب دار می شود به دور گردن شما، که آه مادران ما، که موی دختران ما تناب دار می شود به دور گردن.
بدن شما. ای ملت اینجاست، بپاخیز. چنین طلاهایی تو دستتونه که بتونه زندگی شما رو، زندگی وطنتون رو، خاکتون رو نجات بده. نه ای خاک تو سریا شیپیشوهای منقلی. من نمیدونم چجوری حالتون برم، ولی متوجه بشین افراد گوناگونی دارن میان وسط، چرت پرتای خودشون رو میگن که اصلا لایق نیست اصلا اسمشون رو برد. ما ها همه فرزندان پهلوی هستیم و عشق پهلوی، خاندان پهلوی در خونمونه. با هر ناراحتی هم که اون زمان داشتیم و این زمان داشتیم، ولی به خاطر دید و مملکت سازی بهشون احترام میذاریم و موقعیتت رو به همه ملت خواهیم گفت. For us the most important event was yesterday, the beginning of the festivities and paying tribute to Cyrus the Great. But that was on a national basis. From now on, it's going to be on an international basis. How do you see these celebrations enhancing Iran's image, and to what effect do you think they will improve Iran's image in the world? I think that we have already proven what we are to the world. This is just a consecration, because all the people who must know about us, they know. How would you define Iran's role in the world today? Try to achieve comprehension, understanding, collaboration, because we believe that it needs the efforts of all, really, to face all the difficulties and eventually dangers which face the world. یه انگیزه هایش نگاه کنید. الان مثلا گروه سوم گروگانگیران تحویل دادن. ببینین قدرت یعنی چی؟ قدرت یعنی اسرائیل که پشتبان شاهنشاه ماست و نشون داد و تو دهنی زد به این شیپیچ های آخوندی دوز سرگردنه و آدم کاش که الان همه شون دست به پا افتادن و هر کدوم داره همدیگر لو میدن. اینجاست مردم بپاخیزید. و ایرانمون در شرایطیه که بتونیم خود ملت نجات بده و نخواهیم دولت دیگه‌ای سرنوشت ایران ما رو به عهده بگیره. همینطور که پادشاه سوم پهلوی داره میگه، ما ملت باید رو پای خودمون باشیم، چه قدرتش داریم، سرمایهشو داریم، وجودشو داریم، خاکشو داریم، سوخوجشیشو داریم، همه چی داریم. ننگ بر اونهایی که نمیبینن و نه بر اونهایی که نمیدونن مملکت ما در چه شرایطیه. چقدر این روزا این حرفا سخته. ممکنه من نتونم صحبت کنم، چون من گفتم از اول من نه سخنگو هم و نه گوینده هم و نه نویسنده هم، نه هیچ. رشته من یه چیز دیگه است، رشته گویندگی یه چیز دیگه است. ولی ملت من دلم با تو صحبت کنم، چون عشقم ایرانم، وجودم ایرانه. از این بالاتر نمیدونم چی بگم. بلان وقتی ببینم هنرمندان بزرگی به اعلام شاهکار پژوهش چنین قدم مثبتی برای مادر ایران که برداشته، من افتخار میکنم. پس ببینیم این موزیکه، پس ببینیم قدرت موزیک چقدر قدرت داره که در اون زمان همین شهبانو برای گوگوش تر لباس داد برای فستیوال میده بکن. همین خانم شهبانو و هویدا، خودم تلفنی جواب وقتی در پاریس بودیم بعد از فستیوال تلفن کردن و به گوگوش تبریک میگفتن. پس موزیک قدرتش چقدره. به مناسبت جشن 85 سالگرد تولد مادر مهربان ایران، شاهکار بینش پژوه با افتخار برگزار می کند با شکوه ترین کنسرت تاریخ موسیقی ایران، با حضور استثنایی شهبانو فرح پهلوی. چه افتخاری بزرگتر و بهتر از این. سپاسگزاری میکنم واقعا از شما، خیلی به دلم میشینه. بعد از 45 سال
من خیلی هیجان زده هستم که ایرانی ها این شانس رو خواهند داشت که بسیاریشون برای اولین بار شما رو از نزدیک ببینن. کنسرت شاهکار بینش پژوه. همیشه اونایی که عاشق موزیک هستن، اونایی که قدم درستی برای موزیک مملکت رو بردارن، نوکرشون هم نه توقعی دارن نه چی، بلکه داریم ما برنامه ها ریزی میکنیم که حتی بود بهتری خواننده جوان و کهنسالمون بتونه به مقام های دنیا و پولسازی خودش برسه. نه فقط کنسرت باشه و این کاباره و اون کاباره، نه، من برنامه هایی دارم که بهتون قول میدم بتونم در موزیکمون، در اون سفره که گفتم میز گرد بین من، آقای حمید شبقیز، آقای امیر قاسمی، مسعود جمالی بشینی و آقای نادر رفیع، اینا که در اینترتینمنت هم بتونیم صحبتی بزرگی رو بکنیم و دست به دست بدیم و من طرم رو پیاده میکنم به خاطر که به همه کمک شد. من نفس اینترتینمنت رو در سطح دنیا بگیریم. محمود قربانی از این که به گوگوش خدمت کرد و گوش آورد تو فستیوال اول که تو اروپا، شک درش نکنید. چه کسی این گوگوش را تب گذاشت در اون ویترین که آقای محمود قربانی، همسر ایشون یا پدر کامبیز نازنین ما، در واقع محمود قربانی گوگوش رو تبدیل کرد و آنچه که امروز یک سوپر استار یا مدل های جهانی، مانکن های جهانی میتونن باشن، در واقع بین المللی شد گوگوش. اینجاست قدرت تجربه، اینجاست قدرت اونایی که عشق به انترتینمنت و موزیک دارن و هنر دارن. اترانم کارگردانایی در دستان میخوان زندگی منو بسازن، در خدمتم، دلم میخواد همه اینا ساخته بشه. اگر تو فیلم ها من پشت بدم بدم بسازم و بدونن که ملت ماها چی کار کردیم با پشت باشه. من یه ایرانیم و عشقم به ایران و سرزمینم آرزوی موفقیت میکنم به خاطر که بتونم برم سر خاک پدرم، مادرم، خواهرم، برادرم. چون لین اچما اوجی جوانا دلی دیم اجی او دل بردا بو تو هر دردا دستو اجنو آدوشتام اوام لانه وندو برداشتام اوام سی سوزر و گلای بی آوام سر لشو آوام. هنرمندی رو من توی اینستاگرام میبینم واقعا با حرکتهای مختلف، با طرز صحبت کردنش به قدری به مردم روحیه میده که حد نداره و چه اصالت قشنگی رو نشون میده. مشهدی صحبت میکنه، اوالا تمرینی صحبت میکنه، اونم اوالا دمش گرد. هنرمندهایی هستن که واقعا الان در همون تنگنای زندگی جمهوری اسلامی بزرگ شدن و باید از اینا قدردانی کرد. در ضمن آقای شهاب حسینی، ما تو مشهد چیزی به نام رفیق صمیمی نداریم، ما میگیم رفیق جینگ یا برار گفته ها. چرا اینقدر شیرینی؟ از کجا میاد؟ یعنی خودت یه کاری میکنی یا همینجوری بودی از بچگی؟ والا شما لطف دارین میگین شیرین، خیلی ها به هم تو مشهد میگن خیلی خنکی. شاعران رو میبینیم از بچه، دختر کوچیک تبریزی با خانم بزرگتر تبریزی، واقعا این تبریزی ها شعراشون، حرفاشون موهایاتم رو سیخ میکنه. ما ترکا وقت یکی رو خیلی دوست داریم بهش میگیم زانمونیته، یعنی همونجا که وجودم ازش نشأت میگیره، یعنی درون کالبدم، همونجا که زندگیم و حیاتم بهش وابسته است. دی آتوک گوی پنزرانی جزون جرسون جلانی قبرن نیزه گوی آلار
گربت دزان برنی. پس ماها خواب نداریم، ماها بیداریم، شماها رو داریم نگاه میکنیم. امله دونه دونه میام سراغتون، بدونین قلبن عاشقتونیم و وجودتون تو قلبم خونمون هست و به امید روزای خوب برای ملتمون. زنده باد زن، زندگی، آزادی، جاوید باد هنر، آواز، ایران. زنده باد شاهزاده ولیت ما و بانوی یاسمین، جاوید باد پرچم شیر خورشیدمون.